نماید آن چی هست این وادی گل، درونی لاله آتش به جان چیست؟ نماید آن چی هست این وادی گل، درونی لاله آتش به جان چیست؟ به چشمی ما چمن یک موج رنگ است، کی میداند به چشمی بلبلان چیست؟ به چشمی ما چمن یک موج رنگ است، کی میداند به چشمی بلبلان چیست؟